یعنی یه قفس شما در نظر بگیرید، یه پرنده دائم تو قفس اصلا پریدن یادش میره، ولی میاد بیرون پریدن که یاد بگیره میگه من میخوام چنان بپرم برم مثلا برسم مثلا. الان دیگه بیشتر جوونا این محیط خسته شدن و واقعا اگه بخوان یه مقدار بیشتر بخوان دیگه محدود کنن، بخوان هی مثلا این ور اون ور بخوام به جوونا گیر بدن، واقعا الان من بعد از قضیه توی دانشگاه خیلی مسائل دیگه واقعا نمیکشن جوونا. این ممکنه به نظر من خود مسئولین ترس از این داره که ممکنه جوونا واقعا حالا نمیدونم اسمش چی میشه گذاشت، یه انقلاب یه چیز دیگه، ولی اصلا جوونا بازم مثل چند سال پیش نیستن و واقعا نمیکشن. پدر مادر ما با کسایی که انقلاب کردن ما مظلومن، واقعا مظلومن. الان که خیلی سختی بود یادم این دم در اینجا نام کنیم بسیجی آباد کنیم اینا رو بریم فیلم بگیریم. الان ما داشتیم اومدیم 4 تا اتوبوس بسیجی می‌خواستن که تمام بگردم اما ما بله آره کیفا رو میگردم اصلا چیزی نیاریم تو اینجا. بعدش دیگه نمی‌ذارم اصلا دختر پسر با هم دیگه بیان اینجا. اینا جلوتر میرم اومد از دختر شما. الان اینجا دیگه ما نفس